سمت دکتر جنوب که حرکت بکنی. بله. یهی به سمت جنوب، بعدش یهی به سمت ولی اگر صنایع تو خیلی به سطح پیداش کنی. دکتر سلام، خوبی؟ چطوره؟ خوبی دکتر؟ چی کنی؟ خوبی هست؟ قربونت. من خیلی اصلا چند روز مشغول کارم، خسته بودم و دارم این خونوادیاری که داخل ایران پیدا کردن لیستشون رو کامل تهیه کردم و به نوبت دارم فراخواندم شد، اطلاع دادم شد که آنی رو کار مربوط به سن انجام میدیم، آموزش بهداشت و کارهای دربارگری و اینکه سنشون بالای مربوط به فشار خون رسیدن و این مورد هم در مورد چه آماده کردم که حالا امروز انشاءالله همسی خانوادی هم در مورد شستن دست مراحل این مراحل شستن دست بیشتر داخل مراکز بهداشتی مسئول کار درمان ولی اگر صنایع تو خیلی به سطح پیداش کنی. اصلی چیزی که دیگه ما همه کاری باشه. چطور باید بشوریش دکتر؟ یه توضیح بده. یه مراحلشه. بگو مراحل چه؟ با تصویر سید. دست هم بیار می تصویر؟ همه شگل دکتر؟ با دست مثلا این تصویر میشون. اولین کاری که کنیم خود درصد کامل با خیست کنیم. بله. بعدش صاب از این مرحله چیزش شروع بود. اولین کارش کنی کف دوتا دسته به حالت چرخشی، اول کف دوتا دسته بشوری، بعد بین انگشتان از پشتی شوری، بعد بین انگشتان از جلو، بعد این حالت که این ناخنال کامل تمیزه بود. مرحله بعدی دوتا انگشتش هسته شوری. بله. مرحله بعدی این حالت کف دسته دوباره چی کنی و محله آخر دسته هم آب کشی کنی و یه بقیه با حوله خشک کنی. از هم حوله و سی بستنشی استفاده را دستمان رو حوله و با هم شیری بندی و داخل سطلاش خواهی اندازه دستمان یه بار مصرف. این حالا آماده کردم که انشاءالله جایی کیره چنش کنیم. امروز ما همیرونم باید تا خانواده همه کردم که بیان در مورد شما باش صحبت کردم متاسفانه گو نترستن. خب دکتر حالا برنامه خود نداری دکتر گم با هم بریم یه سر و شاعر بزنیم اینو ما با یه مدرسه هماهنگ که دانش آموزان اینو گم برم هم یکم با هم آشناییم، خورده بیشتر اطلاع رسانی بکنیم اینو. خب یه سری کار دارم میرم داری خود تینا بزنی؟ خب تیتری بیایی با ما یا نه بعدش؟ اینم کار رو به انجام داریم ساعتی دیگه شما برای آدرس سیمو فرست ما خب دکتر بیا آدرس تامیر نشون بده. ها. خب دکتر سکو الان ما ایرانیم درسته؟ بله. داخل یه روستا قرار داریم. بله. داخل یه روستا الان ما قرار داریم. خب دکتر ما یامی رو از این جاده. خب یام داخل این روستا. داخل این روستا ما بله، یعنی شما از به سمت دکتر جنوب که حرکت بکنی. بله. یهی به سمت جنوب، بعدش یهی به سمت چی؟ جنوب شرقی. ببین جنوب شرقی این روستا. این روستا تا این حوالی تا ایرو بریم دکتر، تا دهتول اگه یادت بود تا دهتول رنگ. دکتر ما ایره تقریبا ایرانیم، مدرسه تقریبا ایره قرار داره. ما ایرم بله ما ایره قرار داریم دکتر. ایرو ما ایرم تا اگه خواستی بیای حالا یا زنگ بزن تا با هم بیایم یا هم
خب میام تو برم با این پرنگره درست کنم تو برم با میام سریع این پرنگره ساعتی کار داره سریع جمعش کنم یارشی بستا با هم بریم. نه دکتر خب چون الان دیگه یه خورده چی بود شیفت بعد از ظهره ممکنه شوی بود. بله خب دکتر باش پس ما دکتر رزاییم میخوای بی بعد رقم کنی دکتر؟ چند رو بیا بعد رقم که 5 رو بله دکتر بیا پدر ما برم تو برم و تا چه بکش کنی درسته؟ باش دکتر خدا حافظ ببینم دکتر. خب امروز هم باید بریم که انشاءالله یه روز خوب داشته باشیم با مردم عشایر و بچه های عشایری. ما چون که معلمیم دیگه با بچه ها میتونیم ارتباط خیلی خوبی بگیریم و چیزهایی از معلمی بلدیم دیگه. دکتر مجید یه سری پرونده داشت قراره که من فعلا امروز برم با اطلاع رسانی بکنم یه سری به بچه ها بزنم. با این مدرسه هماهنگ کردیم از قبل که بریم اونجا و یکم با بچه ها صحبت کنیم. حالا اگه شد یه تیکه هایی از فیلم ازشون میگیرم و براتون میذارم که در جریان کار قرار بگیریم. خب حالا بریم ببینیم که چه پیش خواهد اومد. دکتر داره زنگ میزنه من وایسم اینم دکتر چی میگه. الو الو سلام دکتر حالت چطوره؟ دکتر صدات نیا. الو دکتر صدا میاد؟ الان خوبه جان دکتر چوبی؟ آیا پولاتور ما یه مریض حالی داریم خب باید الان خانباریمش بیمارستان میری یه ذره تجهیزاتی بکمه خب نیاز داره که حتما داخل بیمارستان بستری رو بود ما خواستم دارم قسمت اطلاع بدم تو دکتر بیامو ها؟ ما دارم میرم سمت روستا برم با یه مدرسه که ودگم خود صحبی هماهنگ کردیم الان خیم برم رو یکم با بچه ها آشناییم بالاخره هم بشناسنمون هم صحبت کنیم. منتظر بیام تو بیای دکتر منتظر بیام تو هم بیای. خب ما اینو کانال درست کردم خب مریض در حال دارم باید حتما برم یعنی خب برای شهرستان لردگان. بله باید باید حتما داخل بیمارستان او رو تحویل هم کار هست بدم شده یه سری کار لولی پیش انجام دام باید تحویلش بدم بیام. خب دکتر فقط یه خواهش ما دارم ازت اگر ای بو داخل همین مسیری که ری و ای کار اینو یه دیگه فیلمی چیزی سیما بگیر که بریم داخلی و بینندگار در این موین آقای براسالی مریض خیلی حالش داده ما باید قسم مسیر ازش مراقبت کنم ولی اون مسیر حالا سعی کنم بگیرم اگه بوی مسیر برگشتی که حالا داخل مسیر برگشت بالاخره یه توضیح یه چیزی در مورد منطقه این هم باشه دست دارم هم ما این رم حالا انشالله برگردم بعد خبری دام بهت. قربونت خداحافظ. چی دکتر یه مریض دارم باید برم حیف شد امروز قرار بود که با دکترم بیا و بریم یکم با مردم اشایر چه بکنیم که دیگه کار این پیش برسه دکتر. ما خب این ریم فعلا بالاخره بدون دکترم باید همش نی بود دکتر بخوام باید بریم یه کاری انجام بدیم با شما با ما همراه باشید که بریم و این کارها رو انجام بدیم. رسیدیم به محل مدرسه بریم داخل
لحظه. خب بفرمایید. بفرمایید. خوبی بچه‌ها؟ خوبین؟ بله. خدا رو شکر. بفرما بشین. بله. فرماییدی یا نه؟ بله. بچه‌ها یکیتون بریم پا تابلو. شما پسرا. تا برو نمودار که اونجاست. توضیحش بده. برو پا تابلو. اون نموداری که اونجاست. چه خواهش داری کنی؟ برو اون نمودار رو توضیح بده. کلاس چندمین؟ ششم. برو. هفتم. انتخاب بخش تعدیل ناپذیرا سوخت‌های فسیلی و سوخت‌های سوخت هسته‌ای و اینا تعدیل پذیر انرژی خورشیدی و باد و آبی هستند. سوخت‌های فسیلی مثل چی؟ نفت و گاز و زغال‌سنگ و مشتقات هم مثل گازوئیل و بنزین. چی خوری؟ بازی با بخور وارد. پوشم باشه ببوس می ساعتاش. نفت داخل غرب و جنوب غربیه در خوزستان و خلیج فارس و بوشهر شرق غربی و کرمانشاه ایران جنوب شمال شرقی و جنوب پاسو جمع در جنوب خارجیان سرعت هم در شمال شرقی کلا هم کل انرژی که ما مصرف می‌کنیم 80% از نیمه 86% سوخت‌های فسیلی. خب خوبه تشویقش کن. سته میلا بشین. نیاز نیست بشین. خب خواستی چیکار کنی با هم بچه‌ها؟ چیکار کنیم؟ بشکه پر کنیم؟ خواستی چیکار کنیم؟ چی؟ بازی. خب چطوری بازی کنیم؟ کی توضیحش میده بازی رو؟ زهرا پاش توضیحش بده. مثلا من یه اسم میگم. خب باید با اون آخرش بله. بعد یه اسم میگم. مثلا زهرا آخرشه بعد یه با خب آقای پس گفتین مثلا بچه‌ها مثلا بچه‌ها می‌نویسیم حمید درسته؟ یا حمید بچه‌ها. خب حالا شما باید با این د آخر یه دونه اسم بگین. مثلا چی؟ مثلا دنیا. حالا دوباره با این آ دوباره باید یه اسم دیگه بگین. مثلا چی؟ مثلا چی؟ یه چی دیگه. مثلا آرمان. آرمان. خب یاد گرفتین چیزشو؟ آقا من زود مرجون دیگه یه کوه چیو؟ آرمان برای چرا؟ خب نیاز نیست بچه‌ها. خب کی شروع میکنه؟ شروع کن. میلاد شروع کن. آقا آبراهام با م بگو. داراب. برزو. او. و. ای یا یه. ایمان. نگین. نه.
فهمو؟ نه نورعلی ایسا کی؟ نه ایسا با این نه نورعلی ای یاسی یاسین نه ناهی ناهید داوود داوود داریوش بلند شو خب داریوش شامیر شامیر رامین نیمار نیمار رامین رامین رو گفت باختی بگو با ره رها آرزو وحید وحید دانیال لیلا آبگل لیلا آرمان خب بچه ها گوش بدین صبر کن این قسمت رو بچه ها ما یه وقفه میندازم یه چیز ویدیو رو تمام میکنم بعد ادامه بازی رو میریم. خب عالی بود بچه ها، یه دست برای خودتون بزنید. چه اسمت چه تو چی کنی؟ قشنگ میشی. خب بچه ها میخوام انشا بخونیم. دفتر انشاءاتون رو در بیارید. مثل این چه تب و زد تا کلم داد آب میشد. گفتم بسه است. او گفته چی دیگه گفت باشد. او گفت یکی دیگه بزن. گفتم باشد. حرفی میشونی؟ بخون. خب و مرا گرفت و زاد آب بسرم. خیلی نامردی. کله من را آب کرد. هیچ عکس سقالها را هم گرفت و بود. من اون وقت چه با موتور رشتم خواستم خودم را توی زغالها بندازم چیه ها ترسیدم که بمیرم و دیگر این کار را انجام دادم و مشکل دومی این بود که اگر خودم را می‌کشتم مادرم می‌آمد سر مادرم را می‌گفت ببین بچه‌های مردم زنده‌اند. خوبه آفرین. تشویقش کن. کی میاد؟ من یک روز به شکار پازن رفتیم که به گنزان فولی را آنجا دیدیم. داشتن کار می‌کردند. سایدار رسید و مارهای فولی و به گنزان را خراب کرد. و جریمه کرد. به گنزان اندازه پول جریمه فرد داد تا دیگه خودشان خسته شد و گفت دیدمی رو اتباعی در طریق. خلاصه من و انیشمند داشتیم. من یک پازن دیدم و خواستم آن را بزنم و وقتی من می‌دیدم دنبالش دنباله نمیتونستم آن را بگیرم و یه چشم خود به گنزان را دیدم که اون انداز پازن میزد. وقتی که به دنبال پازن ها میدوید داخل بلند فرد سایدان میداد. خلاصه من 4 تا پازن زدم رفتم پیش انیشمند دیدم اون منتظر من است و ما یک آذر درست کردیم و آنها را کباب کردیم و خوردیم. آقا مشت آقا خوبه. تشویقش کن. میخوای یکم میلاد بیا خب بخون سیمون. بیا یکم بخون سیمون رو. بیا. میلا بخون بریم ببرگه که زنم. بیا سلیم. هر چی دوست داری. پاشو بیا ماشاءالله. هر جا دوست داری. 3 2 زیده به موزه دوی پرده ایرانی ایران بیرون شاید از داری زمین به دریا زیده آبی دو ابرا استرار ناره برسیم سریدان بیرو حرکت داری با خدا بیرو عاشق و مثل
ادامه بده. خسته نباشین. انشالله جلسات بچه‌ها بیشتر میایم اینجا و بیشتر باهاتون ملاقات میکنیم و امیدوارم که موفق باشیم. ما دیگه باید بریم. خب خدا نگهدار. بزن اینجوری، دستو اینجوری کن، دستو اینجوری کن. ماشاءالله. آقا سوال بازی یا علی. خداحافظ. خب واقعا بچه‌ها زرنگ به خوبی داره این منطقه و خیلی پتانسیل دارن برای رشد. در مناطق عشایری اکثرا بچه‌ها و نوجوانای خیلی پر استعداد و خیلی خوبی داره که فقط باید کشف بشه استعدادشون و در زمینه درست استفاده بشه. امیدوارم که این ویدیوها باعث بشه که بیشتر دیده بشن و بیشتر بهشون بها داده بشه. همینطور باعث پیشرفت روزافزون اونا بشه. کم سراغ دکتر مجید، اینکه کجا هست و چی کار میکنه. اینکه گفته بود که مریض دارم باید برم. این مریض رو چی کار کرده اینجا؟ چون که امکانات درمانی نداره مجبورن که با آمبولانس مریضا رو خودشون ببرن برسونن، با راننده آمبولانس مریضا رو خودشون ببرن برسونن به بیمارستان و دوباره برگردن در محل استقرارشون مستقر بشن. یه تماس با دکتر بگیریم. نرسی چطوریه؟ دیگه داره غروب میشه. دکتر سلام، خوبی؟ سلام، خوبی؟ در خدمتیم دکتر. چی که اوی نمی با هم اومم ها الان نزدیکم که در نزدیک در موندم چون بهتون مریضم رو دام همکارم و شما بهتر میکنی باید یه ذره تحت مراقبت بود. حالا کنید تا ما هم دکتر رمی رو واقعا بچه های خیلی خوبی داشت. واقعا بچه های خوبی داشت دکتر. حالا ما ایرم دکتر الان داره میام دکتر، داره میام سمت درمونگاه. ماشاءالله ما میام باشه بینمت. چیزی نیاز داری وسیله بگیرم بیارم؟ جناب؟ وسیله چیزی نیاز داری بیارم؟ نه قربونه، خیلی ممنون. خب باش، خدا. روستایی که دکتر مستقره، این روستایی که داخل تصویری میده. واقعا طبیعت خیلی زیبایی داره. سرزمین بارو.
هم کم کم دارن شخم زدن و اینو شروع کنن. بریم بینیم. دکترم نگار نبه دیگه بشتی بینیم کی رسه. الو دکتر جناب ایشان نرسی ها؟ آه کنی نوه انگاری. ما هم 5 دقیقه دیرستان در مونده. خب باشه دکتر، ما همین ایران پانسیون تا بیایی. باشه خدا. خداحافظ. سرده. دکترم هنوز نوه. این مریضه فکر کنم حالش خیلی بد میشه. سلام. امروز از منطقه اشایری بیمار بدحال متاسفانه به دلیل کمبود امکانات مجبور شدیم به بیمارستان شهر برسونیم. حالا مسیر برگشتیم. متاسفانه موقعی که در حال اذان بودیم دستمون بند بود، اینا نشد دیگه ویدیو ضبط کنیم. گفتم از مسیر برگشت اینا بگیریم. آقای اپراتورم نتونستن تشریف بیارم. منو آقای راننده آمبولانس اومدیم، مریض رو تحویل بیمارستان دادیم و الان داریم برمیگردیم.
پیرمرد با اعتنایی گفت کدامش را باید بگویم. سپس لیوانش را برداشت و گفت الان میخوام کتاب دکتره. کار صدای ماشین رو فکر کنم دکتره با. دکتر دکتر سلام خوبی؟ چی داره؟ خوبی دکتر؟ بله بله. قربونت. تو چی داری؟ قربونت. کیه دکتر؟ خوبی؟ چه خبر؟ مریض شدی؟ مریضم تصمیم با علائم قلبی و میرو ها؟ یه سری اقدامات اولیه انجام نمیدن حتی تجهیزاتی رو ها؟ چیزی که میدونستم نیازه ولی نیاز به مراقبت بیشتر داشت. یه سری زنگ راننده داره آمبولانس خدا رو شد با خون راننده دخو من باش رفتم راننده گو بخون میبرمش من نه هم تحت نظر بود بهتره یه رسوندمش لردگونم دیمش دست همکارل بیمارستان خدا رو شد حالش خیلی بهتر بی ولی باید تحت مراقبت بود و خومه داره بودن باش دکتر. تو چی کردی؟ چطوری بودم؟ دکتر واقعا دانش آموزها و بچه‌های خیلی خوبی داری منطقه. باهوش. مثلا هر چی از هوش و استعدادشون بگم کمه. دیدی میفرمایی؟ بله. خواه دیت خواه. چی ما هم در راه منتظرت بیم که بیایم خدا زنگ زدی گوی ما مریض داریم واقعا مریض واجب تر بی. ده یه خورده باشون صحبت که یکم بازی کنیم با یکم اطلاع رسانیشون که ده بلاش هم در خدمت شما هستیم. ولی خب بچه‌ها و بعد چه در مورد چه باشون صحبت کردی؟ هیچی یه با هم بازی کردیم یه بازی هوش و اینا یه خورده به قولی همین اسمش یاد گیریم زیاد چه نکنیم در حد مثلا چند تا تیکه گیریم که بینندگان در جریان بون. اگه یه روز بودی که بریم همین مدرسه کم کم از مدارس هم شروع کنیم تایمی که بیکاریم حالا تایم اصلیمون نیم سر بهداشت و درمان کل مردم تایم اضافی اگه داشتیم بریم مدرسیال هم یکیه دکتر بهداشت دهاندندان داخل مدارس واقعا خیلی مهمه. باشه دکتر حالا بریم ما هم یه چایی هم درست کنیم سید تفاصیلیه ها قربونت. دکتر خسته بودیم خسته نبود یه ذره آمبولانس حالا کسی که خودش کار کرده بود پشت آمبولانس آدم اذیتی بود برو داخل دکتر. من با اجازه توی میرو بفرما نه تو امروز از دیروز سرتر بی هر روز از دیروز سرتره فردا از امروز سرد فردا از امروز سرد فردا الان اومده نه دکتر هواشناسی اعلام کرد سرده و بارندگی هم فعلا نداره سرد و خشک برم چایی برم سید خودیاری دکتر درستش کردم درست کردی؟ دیدی؟ برو بیا خب بخوام بیارم دکتر؟ نه خون ببر باش برو تا جایی نهی؟ آنام سرگاز پیشیم برو خیلی چند تا از سوال دیدم یه رو بکنی آه دکتر اتفاقا استقبال کردن یکی از بینندگان دیان کامنتشه
خوبه الان عقب‌تر بشینم. خوبه دکتر. یکی از بینندگان نوشته اگه دکتر بتره در حدی هر انتهای هر ویدیو در مورد یه مریضی مراقبت های مربوط به آن یه توضیح بره. حالا از ویدیوهای بعدی انشالله الان توضیح ده می ویدیو دکتر شیوه شستن دست. حالا از این بعد هر ویدیو یه بیماری نمی کنیم شاید به درد کسی خورد. خب بریم داخل کامنت ها دکتر ببینیم چه سوالاتی پرسیدن. دکتر خیلی نوش دلم برای سینا تنگ شده. سینا هم یه توضیح در موردش بدم. خدا رو شکر حالش خوبه. دکتر ایسا مدام سرش زنه. قرار بی دکتر ایسا برای تیش موقعی که رتش یه تماس تصویری بگیره متاسفانه شرایط مهیا نموبید. زمانی که دکتر ایسا را بیوور ما ایرو دستمون بند بی نوابی که تماس تصویری چی کنیم. حالا انشالله به موقع خمونم خیلی دلتنگی شه. بله دکتر یه بیننده ویدیو تماس تصویری گیریم و ویدیو. یه بیننده دکتر از اسپانیا بله نوشت که من عاشق یادگیری در مورد فرهنگ ها هستم. فرهنگ دیگرم. حالا ما دکتر سعی کنیم که بیشتر در مورد برخی فرهنگ ها هم بپرسیم. بله حالا سعی کنم. حالا گفتم بذار مردم میره فعلا با دوربین آشنا نیستن. ما بخوایم فرهنگ مردمشون از خوشون از زبون خوشون بگیم خیلی شیواتر و دلنشین تره. اگر هم شرایطش در جنوبی خمون حالا فرهنگشون کم کم توضیح دیم و اینا. خب دکتر یکی دیگه نوشت که سلام آیا دکترها انگلیسی بلدن؟ بله. و اینکه چند تا دکتر توی این منطقه میگه هست توی این بیمارستان هست؟ متاسفانه الان دکتر دیگه به جنوب داخلی چه نیست ولی کادر درمان یه چند تایی هست. دیروز توضیح دام. حالا فیلم کامل دیره بود. دندونپزشک یکی از همکاران دندونپزشک قرار بیا. ما داریم یه دونه پرستار نداریم دیگه. مسئول آزمایشگاه 2 روز در هفته هست. نوشت که آیا انگلیسی بلدین؟ بله انگلیسی هم بلدیم ولی چون به علت که ما بیننده فارسی زبون هم داریم فارسی صحبتی کنیم ولی بقیه زبون هم چیز داریم. حالا هر موقع گفتی انگلیسی هم سیشون صحبتی. yes. میگه عجیبه که شما رو تنها میبینم. منو میگه؟ به شما و دکتر ایسا. یکی از بینندگان حالا سوالش تقریبا سوالشون تکمیل کننده سوال یکیش هم نوشت بی اصلا من نفهمیدم چه بی که اتفاق هست و جدا و برین اینا. یعنی یه توضیح کاملی بدم. ما داخل یه منطقه عشایری بیدیم به نام سردشت که خدا رو شکر الان نزدیک 5-6 ماهه که ویدیویی گره. قبل از هم 1 سال و نیم تقریبا در کل 2 سال بی منطقه عشایری سردشت ما فعالیتی کردیم به صورت سیار و رایگان و ما دیگه لازم دیم که اون منطقه نه تقریبا گفتم آموزش و سطح بهداشت خیلی رشکه. عموم استراقی منطقه عشایری که خدا متاسفانه شرایط بهداشتی زیاد خوبی نداره و تصمیم گرفتم که از بیمارستان کلن انتقالی بسونم بیام داخل بیمارستان شهر انتقالی بسونم بیام داخل منطقه عشایری فعالیت کنم. دکتر ایسا هم فعلا همون منطقه با انتقالش موافقت نبود چون گفتن یه دکتر بیشتر رو نیاز نیست. حالا اگه ترسیم در آینده دکتر ایسا هم یوری. خب دکتر
دست در نکنه. قربون سوالیه نیست. خیلی ممنونم و اینکه سوال اگر بینندگان با سوال داشتن ایگام که بپرسن. و پایان همین ویدیو درخواست داریم که اگر خواستن سوالی مشکلی یا اینکه اصلا در مورد خودشون دکتر سوال پزشکی یا درمانی از خودشون خواستن بپرسن که مشکلی داشته باشن بتونیم کمکشون کنیم داخل کامنت ها بپرسن. حرفی چیزی شما نداری؟ نه. بله. یه توضیح خواستم بدم ترجمهش برای مولی طور یکی ما این چند روز اصلا نترسیم با مردم قشنگ چه کنیم ویدیو بگیریم. ما دکتر رم ویدیو گیریم؟ نه با خود مردم. بله مردم بیان. دانش آموزه. اون مردمه. حالا من خانواده. خب باشه هیچی تمومش کنم. اشکام دکتر. یا مالا سعی کنیم چند روز. که زیاد دکتر باروشون نکن. یاشون نیست بشم یاشون نیار. خب دکتر فعلا ویدیو رو ما تمام میکنیم تا فردا. چای بیان بخوریم ان شاءالله فردا با قدرت شو امروز خیلی خسته و ان شاءالله استراحت کن. خدا نگهدار.